سلام، به فصل دوم آموزش ویندوز سرور خوش اومدید. این فصل یکی از 3 دوره‌هایی هست که میتونه به شما برای آماده شدن برای آزمون MCSA ویندوز سرور کمک کنه. اما خب شما باید توجه داشته باشید که آزمون ویندوز سرور MCSA دیگه وجود نداره، چون مایکروسافت اون رو ریتایر کرد، یعنی دیگه این آزمون رو برگزار نمیکنه. ولی خب مشکلی نداره، حالا شما چه آزمونش رو انجام بدید و مدرکش رو بگیرید چه انجام ندید، بالاخره شما باید ویندوز سرور رو بلد باشید تا بتونید اون رو برای کارهایی که انجام میدید استفاده بکنید. در کل 3 تا اگزم وجود داشت که برای MCSA بودن: 70740، 70741 و 70742. آزمون 70740 مربوط به اینستال، استوریج و کامپیوت هست که این فصل رو ما کاملا آموزش دادیم. اگر هم تا الان موفق به تماشای فصل اول نشدید مشکلی نداره، پلیلیستش رو این بالا تگ میکنم تا بتونید استفاده بکنید. آزمون دوم یا همون 70741 مربوط به نتورکینگ در ویندوز سرور هست و آزمون آخر یعنی 70742 کاملا مربوط به آیدنتیتی در ویندوز سرور هست. بنابراین من از همون بلوپرینت های 70741 برای ساخت آموزش های این فصل استفاده می کنم. یعنی تمام سرفصل هایی که برای آزمون 70741 توی ویندوز سرور 2016 بود رو بهتون آموزش میدم. همچنین یه سری نکات رو هم باهاتون به اشتراک میذارم تا نهایت استفاده رو در طول این دوره داشته باشیم. اول اینکه یه مدت زمان مشخص رو اختصاص بدید برای تماشای ویدیو. پیشنهاد میکنم که حداقل 30 دقیقه 3 بار در هفته این کار را انجام بدید. همچنین بیشتر ویدیوهای این فصل نیاز به تمرین مکرر دارن، یعنی اینکه شما در کنار تماشای ویدیو باید تمرین هم انجام بدید. بنابراین شما باید یه دونه ویرچوال لب برای انجام تمرینات داشته باشید. یه چیزی که من متوجه شدم که حالا بیشتر یادگیرنده ها هم باهاش موافق هستن اینه که اول ویدیو آموزشی رو یک بار تماشا میکنن، بعدش تمرین رو انجام میدن و در کنارش برای بار دوم ویدیو آموزشی رو تماشا میکنن که این به اونها این فرصت رو میده تا اون اطلاعات رو جذب بکنن و اسکیل و تخصصشون رو تقویت کنن. حالا چیزی که خودم دوست دارم و همیشه انجامش میدم اینه که از 2 تا مانیتور استفاده میکنم. با یکی از مانیتورها ویدیو رو پلی میکنم و با مانیتور دوم هندزان لب یا همون تمرین رو انجام میدم. یا اینکه اگر 2 تا مانیتور نداشته باشم از یک تبلت یا اسمارت فون برای تماشای ویدیو استفاده میکنم. با این روش هر موقعی که بخوام ویدیو رو استارت و استاپ میکنم و از داخل کامپیوتر قسمت هندزان لب رو انجام میدم. بنابراین شما هم میتونید همین کار رو بکنید. یک بار ویدیو رو تماشا بکنید، بعد برگردید و قسمت هندزان لب رو انجام بدید تا اسکیلتون رو تقویت کنید. انجام این روش خیلی به من و امثال من کمک کرده و من میخواستم با شما به اشتراک بذارم. یه نکته دیگه که تقریبا موفق بوده انجام دادن کویز هست. حالا این یعنی چی؟ یعنی از اونجایی که ویدیو به صورت دوره‌ای پخش میشه یه فرصت وجود داره تا یک کویز در مورد اون محتوایی که یاد گرفتید انجام بدید که این خودش برای تقویت و درک محتوا هست. و اگر آدم رقابتی باشید با انجام کویز میتونید رنک خودتون رو در مقابل بقیه بالا ببرید که این خودش این مزیت رو به شما میده تا تایید کنید که اون مطالبی که آموزش میدیم رو درک میکنید. حالا نکته آخری که میخواستم به اشتراک بذارم، از زمانی که برای تماشای ویدیو میذارید لذت ببرید. من خودم هنوز که هنوزه زمانی که شروع به آموزش این مطالب میکنم خیلی برام لذت بخشه، چون این سری مطالب شیرین هستن، مخصوصا زمانی که تمرین میکنید و به یه نتیجه موفق میرسید. من هم از سمت خودم سعی میکنم تا اونجا که بشه مطالب رو ساده نگه دارم. توی ویدیوهای بعدی فصل نتورکینگ ویندوز سرور رو شروع میکنیم، پس منتظر این ویدیو باشید. امیدوارم که این نکاتی که گفتم مفید باشه و از شما برای تماشای این ویدیو ممنونم. همچنین برای حمایت من ممنون میشم که چنل رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.